از الله بترسید. ای آنهایی که ایمان آوردید، ای مؤمنان از الله بترسید و ریبا خوردن و گرفتن رو بس کنید. در دوامش میگه اگر بس نکردید پس شما برخیزید به جنگ با الله و با پیامبرش. و من و شما میدونیم که ما برابر یک انسان دوپایه هم وقتی که در دستش سلاح هست یا پگان دارد به جنگ برخواسته نمیتوانیم. کجا رسد بر رب العالمین که به ما جنگ اعلان کرد دیگر ما اصلا به خود نمی آییم. یعنی آنهایی که ریباخور هستند، شاید شما هم شاهد باشید و پروردگار شاهد باشد که من خودم هم چندین نفرانشون رو میشناسم به دردهای گرفتار هستند، به مصیبت های گرفتار هستند. بعضی حتی بعد از به پرتسین دست زدن به حالتهای دچار شدن که تمام خلق الله هم لعنتشان میکند، هم به حالشان از یک جهت میسوزد که چه احوالی دارد این بیچاره. یعنی به روزهای ریبا